نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران یکی از قدیمی‌ترین و استراتژیک‌ترین شاخه‌های نظامی این کشور است که در طول سالها با چالش‌ها، تحریم‌ها و تغییرات گسترده‌ای مواجه بوده است. این نیرو در دوران پیش از انقلاب اسلامی یکی از مجهزترین و پیشرفته‌ترین نیروهای هوایی منطقه محسوب می‌شد و به هواپیماهای مدرنی همچون F-14 تامکت، F-5 تایگر، F-4 فانتوم و دیگر تجهیزات آمریکایی مجهز بود. اما پس از انقلاب تحریم‌های گسترده باعث شد تا ایران به سمت بومی سازی تجهیزات و استفاده از فناوری‌های داخلی حرکت کند. در دهه 1970 میلادی ایران به عنوان یکی از متحدان استراتژیک ایالات متحده قراردادهای تسلیحاتی گسترده‌ای را امضا کرد که منجر به تجهیز نیروی هوایی به جنگنده‌های پیشرفته‌ای شد که حتی برخی از کشورهای اروپایی نیز در اختیار نداشتند. مهمترین خرید نظامی ایران در آن زمان جنگنده‌های F-14 تامکت بودند که به رادار پیشرفته AWG-9 و موشک‌های دوربرد AIM-54 فینیکس مجهز بودند. این جنگنده‌ها در آن زمان یکی از قوی‌ترین ابزارهای دفاع هوایی در جهان محسوب می‌شدند و حتی نیروی هوایی آمریکا نیز تنها 2 اسکادران از آنها را عملیاتی کرده بود. با وقوع انقلاب اسلامی در سال 1357 بسیاری از مستشاران نظامی غربی از ایران خارج شدند و تحریم‌های شدیدی علیه نیروی هوایی کشور اعمال شد. اما با آغاز جنگ تحمیلی در سال 1359 نیروی هوایی ایران نشان داد که همچنان یکی از قدرتمندترین نیروهای منطقه است. در همان روزهای نخست جنگ عملیات کمان 99 انجام شد که در آن 10 جنگنده ایرانی به پایگاه‌های هوایی عراق حمله کردند و توانستند بخش قابل توجهی از توان هوایی دشمن را از بین ببرند. در طول 8 سال جنگ ایران با کمبود قطعات یدکی و تسلیحات روبرو بود، اما مهندسان ایرانی توانستند با استفاده از مهندسی معکوس برخی قطعات حیاتی را تولید کنند و هواپیماها را در شرایط عملیاتی نگه دارند. در این دوران جنگنده‌های F-4 فانتوم و F-5 تایگر نقش مهمی در نبردهای هوایی و پشتیبانی نزدیک ایفا کردند و خلبانان ایرانی توانستند تعداد زیادی از جنگنده‌های عراقی را سرنگون کنند. پس از پایان جنگ ایران به این نتیجه رسید که برای حفظ قدرت هوایی خود نیاز به توسعه و تولید داخلی تجهیزات نظامی دارد. به همین دلیل پروژه‌های متعددی برای بومی سازی جنگنده‌ها آغاز شد. یکی از اولین اقدامات ایران بازسازی و ارتقای جنگنده‌های موجود بود. جنگنده‌های F-5، F-4 و F-14 مورد بروزرسانی قرار گرفتند و سامانه‌های جدید راداری، موشکی و اویونیک روی آنها نصب شد. در دهه 1380 ایران پروژه‌هایی مانند صاعقه و کوثر را معرفی کرد که در واقع نسخه‌های ارتقا یافته و بومی سازی شده از جنگنده‌های F-5 بودند. جنگنده صاعقه که دارای طراحی 2 سکان عمودی مشابه FA-18 هورنت بود، به عنوان یکی از اولین تلاش‌های ایران در زمینه طراحی و تولید جنگنده‌های بومی شناخته شد. پس از آن جنگنده کوثر معرفی شد که از فناوری‌های جدیدتری بهره می‌برد و توانایی حمل انواع تسلیحات را داشت. یکی از مهمترین پیشرفت‌های نیروی هوایی ایران در سالهای اخیر توسعه پهپادهای پیشرفته برای مأموریت‌های شناسایی، تهاجمی و دفاعی بوده است. ایران با ساخت پهپادهایی همچون شاهد 129، مهاجر 6 و کمان 22 توانست در این حوزه به سطح بالایی از خودکفایی برسد. این پهپادها قابلیت حمل موشک‌های هدایت شونده، بمب‌های هوشمند و سامانه‌های شناسایی پیشرفته را دارند و در عملیات‌های مختلفی مورد استفاده قرار گرفتند.
پهپادهای ایرانی در سالهای اخیر به عنوان یک قدرت مهم در معادلات نظامی منطقه‌ای ظاهر شده اند. حملات دقیق پهپادهای ایرانی به منطقه تروریستی در سوریه و عراق نشان داد که این کشور توانسته از فناوری پهپادی خود را به سطحی برساند که بتواند اهداف خود را با دقت بالا منهدم کند. در سالهای اخیر ایران تلاش کرده است تا با همکاری کشورهای همپیمان خود توانمندی‌های هوایی خود را ارتقا دهد. یکی از مهمترین دستاوردهای ایران در این زمینه خرید جنگنده‌های سوخو 35 از روسیه است. این جنگنده به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های نسل 4.5 دنیا شناخته می‌شوند و با تجهیز به رادارهای قدرتمند و موشک‌های دوربرد می‌توانند به برتری هوایی ایران در منطقه کمک کنند. علاوه بر این، ایران سامانه‌های پدافند هوایی خود را نیز توسعه داده است. سامانه باور 373 سوم خرداد و 15 خرداد نمونه‌هایی از سامانه‌های بومی هستند که توانایی رهگیری و انهدام اهداف در بردهای مختلف را دارند. سامانه باور 373 که به عنوان رقیب سامانه S300 روسی معرفی شده است، قادر به رهگیری و انهدام اهداف هوایی در فاصله بیش از 200 کیلومتر است و به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین سامانه‌های پدافندی ایران شناخته می شود. با وجود تمام پیشرفت‌هایی که نیروی هوایی ایران در سالهای اخیر داشته است، هنوز چالش‌های زیادی پیش روی این نیرو قرار دارد. یکی از مهمترین چالش‌ها فرسودگی ناوگان هوایی است. بسیاری از جنگنده‌های ایران از جمله F4 و F14 بیش از 4 دهه از عمر عملیاتی خود را سپری کرده‌اند و نیاز به جایگزینی دارند. از سوی دیگر ایران برای تولید جنگنده‌های جدید نیاز به فناوری‌های پیشرفته در زمینه موتورهای جت، رادارهای پیشرفته، سامانه‌های اویونیک پیشرفته و تسلیحات هوشمند دارد. هرچند ایران در برخی از این حوزه‌ها پیشرفت‌هایی داشته، اما هنوز فاصله زیادی با کشورهای پیشرو در این زمینه دارد. با این حال برنامه‌های ایران برای توسعه هواپیماهای رزمی نسل جدید نشان دهنده عزم این کشور برای حفظ قدرت هوایی خود در منطقه است. در سالهای آینده احتمالاً شاهد معرفی جنگنده‌های پیشرفته‌تر، پهپادهای رزمی با هوش مصنوعی و سامانه‌های پدافند هوایی قوی‌تر از سوی ایران خواهیم بود. نیروی هوایی ایران با وجود تمام محدودیت‌ها و تحریم‌ها توانسته از خود را به عنوان یک نیروی مؤثر در منطقه حفظ کند. از جنگنده‌های قدیمی ارتقا یافته گرفته تا پهپادهای پیشرفته و سامانه‌های پدافندی بومی، ایران نشان داده است که در مسیر خودکفایی نظامی گام‌های بلندی برداشته است. آینده این نیرو به توانایی ایران در توسعه و تولید جنگنده‌های جدید، حفظ برتری در حوزه پهپادی و به کارگیری فناوری‌های پیشرفته بستگی دارد. در سالهای آینده این نیرو همچنان یکی از بازیگران اصلی در معادلات نظامی منطقه‌ای خواهد بود. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.